فرض کنید درباره یکی از دوستاتون جمله‌ای رو در جمع میگید. یکی از حاضرا اون رو به شخص دیگه ارسال میکنه و اون شخص تغییراتی در پیامتون میده و پیام میچرخه تا میرسه به دست همون دوستتون. پیام رو میبینه اما دیگه شما نمیتونید حرفتون رو پس بگیرید. بعضی زخم‌ها با دست ایجاد نمیشن، با چند کلمه ایجاد میشن. کلماتی که گفته میشن منتشر میشن و گاهی سالها ذهن شخص رو آزار میدن. امروز میخوایم درباره مهارتی صحبت کنیم که در عصر پیام رسانه‌ها، شایعه‌ها، بازنشرها بسیار ضروری‌تر از همیشه هست و شاید کمتر اسمش رو شنیده باشید، یعنی انضباط زبان. فایل صوتی که منتشر میکنیم و حتی ایموجی خنده‌ای که زیر تمسخر یک نفر ثبت میکنیم بخشی از گفتار ما هستش. ممکن هست خودمون جمله‌ای رو نگفته باشیم اما به گسترشش کمک کرده باشیم. در منطق اخلاق فقط سازنده و تولید کننده یک پیام یا یک سخن مسئول نیست، بلکه انتقال دهنده هم در پیامدها سهم داره. پس نخستین اصل انضباط زبان این هست که هر آنچه میتونیم نشر بدیم شایسته نشر دادن نیست. یکی از جدیترین لغزش‌های زبان غیبته. غیبت یعنی درباره یک انسان عیب یا ویژگی رو بیان کنیم که اگر بشنوه ناراحت بشه، حتی اگر اون عیب واقعیت داشته باشه. اگر دروغ باشه که از غیبت فراتر میره و تبدیل میشه به تهمت، اما اگر راست باشه آیا گفتنش مجازه؟ یکی از جمله‌های حکمت‌آمیز قدیمی‌ها این هست که جز راست نباید گفت، هر راست نشاید گفت. یعنی درست بودن یک جمله به تنهایی مجوز گفتن اون نیست. گاهی میگیم دروغ که نگفتم، همه میدونن، یا قصد بدی نداشتم، اما پرسش اصلی اینه چرا اینو گفتیم؟ چه ضرورتی داشت؟ و چه اثری روی آبروی اون انسان گذاشت؟ در روایتی منسوب به امام حسین علیه السلام با تعبیر بسیار شدیدی از غیبت نهی شده، شدتی که نشون میده آبروی انسان موضوع سرگرمی مجالس نیست. حضرت فرمود ای مرد، از غیبت کردن خودداری کن، زیرا غیبت خورش سگهای دوزخ است. مشکل اینجاست که غیبت همیشه با نام غیبت وارد گفتگو نمیشه. گاهی اسمشو میذاریم تحلیل شخصیت، گاهی میگیم بین خودمون بمونه و گاهی هم با جمله‌ای ظاهراً دلسوزانه شروع میکنیم، من برای خودش میگم، اما گاهی هم اسم نمیبریم ولی اونقدر نشونه میدیم که همه میفهمن درباره چه کسی صحبت میکنیم. انضباط زبان یعنی اجازه ندیم آبروی یک انسان ماده اولیه خنده، تولید محتوا یا جلب نظر و جلب توجه ها بشه. هر بار که جمعی با افشای ضعف‌های یک نفر گرم میشه باید از خودمون بپرسیم هزینه این سرگرمی رو چه کسی پرداخت میکنه؟ بخش مهم دیگری از انضباط زبان شناختن مرز مسئولیت خودمون هست. هر چیزی که میشنویم به ما مربوط نیست، هر اختلافی به داوری ما نیاز نداره و هر رازی که میشنویم مجوز ورود ما به زندگی دیگران نیست. اما آیا راه حل همه چیز سکوت است؟ نه. همان زبانی که نباید آبروی مردم را ببرد، نباید در برابر دروغ، تحریف و ضایع شدن حق هم خاموش بماند. سکوت حکیمانه یعنی حرفی را که لازم نیست نگوییم، اما سکوت مسئولیت گریز یعنی جایی که باید از حقی دفاع کنیم
به دلیل ترس، راحت طلبی یا منفعت شخصی کنار بکشیم. البته تشخیص این دو همیشه ساده نیست. برای همین می توانیم از خودمون بپرسیم آیا سکوت من از یک آسیب جلوگیری می کند یا فقط مرا از دردسر دور می کند؟ آیا سخن من به روشن شدن حقیقت کمک می کند یا تنها آتش اختلاف را شعله ورتر می کند؟ پیش از گفتن یا ارسال هر سخنی درباره دیگران، اونو از 3 فیلتر عبور بدیم. فیلتر اول حقیقت. آیا مطمئن هستم که این سخن درسته؟ آیا خودم موضوع رو دیدم یا فقط از کسی شنیدم؟ آیا ممکنه بخشی از ماجرا حذف شده باشه؟ فیلتر دوم ضرورت. حتی اگر سخن درست باشه، آیا گفتن اون لازمه؟ آیا مشکلی رو حل میکنه؟ آیا کسی برای تصمیم درست گرفتن واقعا به دونستن این مسئله نیازمنده؟ فیلتر سوم امانت داری. آیا من اجازه دارم این سخن، تصویر یا پیام رو منتقل کنم؟ خصوصی بودن یک گفتگو با واقعی بودن اون از بین نمیره. ممکن هست خبری کاملا درست باشه اما ما حق انتشارش رو نداشته باشیم. بخش مهم دیگری از انضباط زبان شناختن مرز مسئولیت خودمون هست. هر چیزی که میشنویم به ما مربوط نیست. هر اختلافی به داوری ما نیاز نداره و هر رازی که میشنویم مجوز ورود ما به زندگی دیگران نیست. در سخنی مربوط به امام حسین علیه السلام اومده که درباره چیزی که به تو مربوط نیست سخن مگو و حتی درباره موضوعی که به تو مربوط هست در جای نامناسب صحبت نکن. پس اصل ساده این است: نه غیبت کنیم و نه برای غیبت شنونده‌ای تشویق کننده باشیم. زبان تربیت شده نه پرحرف است و نه همیشه خاموش. میداند چه زمانی سکوت محافظ کرامت است و چه زمانی سخن گفتن ادای مسئولیت. از امروز پیش از هر سخن یا بازنشر یک مطلب فقط چند ثانیه صبر کنیم و از خودمان بپرسیم آیا این سخن حقیقت دارد؟ آیا گفتنش ضروری است؟ آیا من امانتدارانه با آن رفتار می کنم؟ زبان حسینی زبان خاموش و بی اثر نیست. زبانی است که آبرو نمی برد و شایعه تکثیر نمی کند. راز مردم را وسیله سرگرمی نمی کند و البته هنگامی که حقیقت به صدای مسئولان نیاز دارد از سخن گفتن خودداری نمی کند. چالش این جلسه ما ساده است: پیام مشکوک را بازنشر ندهیم، مسیر یک مجلس غیبت را تغییر دهیم و یک سخن ضروری را در زمان درست و با شیوه صحیح بیان کنیم. در بخش نظرات برایم بنویسید به نظر شما سخت ترین بخش کنترل زبان چیست؟ سخن نگفتن، بازنشر نکردن یا واکنش نشان ندادن در مجلس غیبت؟ تا دیداری دیگر با کلامی پاک، سنجیده و مسئولانه زندگی کنیم. یا حق.